گر نبودی در جان امکان گفت، کی توانست سیگال معنا شکافت. تغییر نگاه، ما به تدریج باید زاویه نگاهمون رو تغییر بدیم. همینانم این اتاقی که ما در زندگی میکنیم، این تالار زندگی، یه دریچه نداره، دریچه های متعدد داره. به نظر میرسه ما عادت کردیم فقط از یک دریچه منظرهای بیرون رو نگاه کنیم. باور کنید دیگه وقتش هستی که ما دریچه های دیگر رو یک یک باز کنیم. علم ما خیلی کمک میکنه، هم در بهبود زندگیمون، هم در ترمیم نگاه و بینش ما، نگرش ما نسبت به حیات، نسبت به زندگی، نسبت به تاریخ، نسبت به خودمون، اطرافیانمون. خب عزیزی که در این بخش از برنامه ببینیم به سراغ استاد برجسته در رشته فیزیک نظری، آقای دکتر علی نیری عزیز. درود بر شما دکتر نیری. درود به شما آقای میبودی بسیار خوب و گرامی، بینندگان بسیار محترم برنامه شما، و همینطور درودی هم دارم به امیر درخشان که بار فنی این برنامه به عهده اوست. سرم یک سازمان تحقیقاتی است، فکر کنید 8000 از دانشمند و مهندس با این تشکیلات همکاری دارن، این تونل عظیم 27 کیلومتری رو که در سوئیس به وجود آوردن. البته تمام کشورهای اتحادیه اروپا، برخی از کشورهای اتحادیه اروپا درش عضویت دارن و 20 سال کار مداوم و بعد به راه انداختن دو پرتو نوترونی، یکی از این طرف یکی از این طرف، و اینا بعد از دو ماه به هم برخورد میکنن. میخوام ببینم چرا دو ماه طول میکشه؟ دو ماه 14 تریلیون وات، اصلا حیرت انگیز ارقامت. دکتر نیری خیلی خوش آمدید. دکتر نیری خود شما برداشتتون چی از این مجموعه فعالیت هایی که داره میشه و همه منتظرن، منتظر یه اتفاق هیجان انگیز در تاریخ علم؟ دقیقا سرن بزرگترین پژوهشگاه ساخت بشر در طول تاریخ بشر بوده، گرانترین پروژه علمی در طول تاریخ بشر هست. البته شاید برای کسانی که در آمریکا زندگی میکنن جالبه که این پروژه در نخست قرار بود که در آمریکا انجام بشه با یک انرژی و وسعت بیشتری. در واقع محیط این شتاب دهنده که یا برخورد دهنده ذرات بنیادین هست قرار بود 45 کیلومتر باشه و قرار بود که این برخورد دهنده، این شتاب دهنده عظیم ذرات بنیادین در شهر، یعنی نزدیک به شهر آستین در تگزاس باشه. اما متاسفانه به دلایل بسیار زیادی در زمان آقای کلینتون این پروژه متوقف شد و در واقع باعث شد که آمریکایی ها این مسابقه بزرگ علمی رو به اروپایی ها ببازن. همونجور که شما گفتید اعضای اتحادیه اروپا عضو این مرکز علمی هستند و چند سازمان غیر اروپایی از جمله آمریکا و ژاپن، حتی ایران هم سهم کوچکی در این زمینه داره که باعث خوشحالی است. اما همونطور که شما به درستی گفتید، یکی از بزرگترین کشفیاتی که سرن انجام داد پیدا کردن ذرات هیگز، اونچه که در بین خبرنگاران به ذره خدا موسوم شده است، ذره‌ای که ما میدونیم چطوری سرمنشأ جرم در واقع از کجا آمده و همینطور ذره‌ای که به ما میگه چجوری بعضی از ذرات مثل الکترون ها جرم بسیار کمی دارن و چرا بعضی از ذرات مثل کوارک ها جرم بسیار زیادی دارن و چرا بعضی از ذرات مثل ذرات نور، فوتون ها، اصلا جرمشون صفره. در واقع این مکانیزم رو که چندین نفر جز پیشگامانش بودن و یکی از کسانی که با سماجت بسیار روی این نظریه ایستادگی کرد پیتر هیگز بود، برای همین هم به این ذرات میگیم ذرات هیگز. خب حالا این کشف بزرگ انجام شد با یک دقت بی‌نظیری که اصلا سابقه نداشته در هیچ پروژه علمی که تا به حال انسان‌ها انجام دادن. دقت علمی که در اندازه‌گیری جرم این ذره جدید هیگز انجام شده بود بی‌نظیر. خب تمام شد اون پروژه. الان قصد چیه؟ الان قصد این هست که
با رفتن به انرژی های بالاتر 14 تریلیون الکترون ولت، ما امکان این رو داریم که ببینیم آیا این تئوری که در نظریه ریسمان ها، یا اینطوری بگم الهام بخش از نظریه ریسمان ها بوده، به این معنا که ممکنه ابعاد اضافی تری در عالم وجود داشته باشه رو بتونیم کشف بکنیم. بنابراین الان سرن چند پروژه رو به طور موازی داره انجام میده. یافتن ذرات جدیدتر، اصطلاحاً به اینها میگن ذرات ابرتقارنی، ذراتی که با در واقع در ابتدای عالم با بر اساس نظریه خاصی در فیزیک، اگر اعتقاد به نظریه وحدت بزرگ داشته باشیم که تمام نیروهای بنیادین طبیعت باید یک سرمنشأ داشته باشن، باید این ذرات دیده بشه، تا به حال دیده نشده که بسیار تعجب برانگیز بوده. در مرحله دوم یافتن این ابعاد اضافی تر در عالمی که میتونه به یک نوعی سر نخی باشه برای درست بودن نظریه ریسمان ها، و سوم اینکه ممکن هست در خلال این پروژه ها ما بتونیم برای نخستین بار مینی سیاهچاله ها یا ریز سیاهچاله ها، مینی بلک هولز، بتونن تشکیل بشن، و اون موقع نظریه آقای استیون هاکینگ هم به محک آزمون گذاشته خواهد شد، و اگر که نظریه استیون هاکینگ درست باشه، یکی از افتخارات دیگری که نصیب او خواهد شد برنده شدن در جایزه فیزیک، در جایزه نوبل در فیزیک خواهد بود. اما در کنار اون، ما حتی به دنبال این هستیم که بتونیم مسئله مهم و قامزی که ما بارها راجبش در برنامه شما صحبت کردیم و اسرارآمیزترین جزء عالم چیزی است که ما میدونیم وجود داره اما ماهیتش رو نمیشناسیم، و به اون میگیم انرژی تاریک، که شبیه یک نیروی رانشی، یک نیروی دافعه، یک نیروی ضد جاذبه، نیروی پادگرانشی، انتای گراویتی کار میکنه، که ما بهش اصطلاحا میگیم انرژی تاریک، و این 70%، نزدیک 70% انرژی کل عالم رو تشکیل داده. انرژی بسیار مرموزی است، همونطور که گفتم وجودش ثابت شده اما ماهیتش برای ما کاملا ناشناخته است، و از همه عجیبتر هنوز هیچ کس نمیدونه که چرا سر و کله این انرژی فقط در 4 میلیارد سال پیش پیدا شده، که از نظر نجومی، از نظر کیهانی بسیار زمان متأخر و معاصری است به اصطلاح. چنانکه این انرژی اگر پیش از این به وجود می آمد، امکان به وجود آمدن کهکشان ها و در نتیجه ستارگان نبود. این یکی از اون معماهای بزرگ پیش روی فیزیکدانانه که به زعم بسیاری از فیزیکدانان شاید بزرگترین معمای فیزیک نظری باشه، که به ما بگن طبیعت این انرژی تاریک چیه. برای من اینها مجموعه کارهایی است که قرار هست که در این فعالیت جدید سرن انجام بشه، و همونطور که شما به درستی اشاره کردید، این عمل با عبر برخورد پروتون ها با نزدیک سرعت نور انجام میشه، و در دو مسیر متفاوت، یعنی بعضی از اینها به صورت پاد ساعت گرد خلاف جهت های ساعت، بعضی های اینها به صورت ساعت گرد در جهت عقربه های ساعت به حرکت واداشته میشن، و مسیر اینها توسط آهنرباهای بسیار عظیمی که اصطلاحا بهشون میگیم، این آهنرباها از مواد ابررسانا ساخته شدن، انجام میشه. در اون زیر زمین ما سرمایی رو ایجاد کردیم که سردترین نقطه منظومه خورشیدی ماست، یعنی هیچ جایی در منظومه خورشیدی هم به اون سرما نیست، که به طور مصنوعی ما این رو ایجاد کردیم، و همین دلیل انرژی بسیار عظیمی باید صرف این شتاب دهنده بشه. علت این که این شتاب دهنده در زمستان ها کار نمی کنه، به خصوص در اروپا، این است که اروپایی ها
منبع انرژیشون برق هست و در زمستان به علت اینکه بیشتر وسایل گرمایی از برق استفاده میکنن، امکان اینکه اینها در تابستون در زمستان ازشون استفاده بشه از این شتاب دهنده نیست. برای همین در تابستان که ما روزها بلندتر هست، احتیاج به استفاده از انرژی الکتریکی کمتر هست، این شتاب دهنده به کار میفته و وقتی که میلیاردها برخورد این پروتون ها در این انرژی انجام میشه، اون وقت تازه سالها طول میکشه تا این داده ها مورد پردازش قرار بگیره و ما بفهمیم که آیا فرض کنید نشانه هایی از به وجود آوردن ذرات جدید، مینی سیاه چاله ها و ابعاد اضافی در عالم مشاهده میشه یا نه. الان زمان بسیار هیجان انگیزی است، یعنی این 10 سال آینده زمان بسیار هیجان انگیزی برای فیزیک نظری است. جالبه دکتر نیری عزیز، یادم یک بار هم این آزمایش شروع شد ولی بعد به خاطر نقص فنی متوقف شد. در همون زمان خود این واقعه و آزمایش، خود شروع این آزمایش، نگرانی ها و حراسی رو هم دامن زد که من باید دوباره یک بیگ بنگ اتفاق بیفته به اثر برخورد. ممکن در این زمینه توضیح بدید که چرا این همه ترس ایجاد کرده بود؟ آقای میبودی عزیز، من هر دفعه این رو باید تکرار کنم، من واقعا خوشحالم که شما، یعنی واقعا یکی از استثناءات رسانه های ایرانی هستید که اینقدر علاقمند به مسائل علمی هستید و مسائل علمی رو با این دقت تعقیب میکنید. من واقعا برای من باعث شادمانی است و خوشحال هستم که چنین شخصیتی در رسانه های فارسی زبان وجود داره. چقدر به نکته جالبی اشاره کردید، چون میدونید همین مسئله باعث شده برای یه عده که اعتقادات و باورهای عجیبی دارن اینها دست به دامن مراکز بزرگ قدرت‌های سیاسی و دینی شده بودن که باید جلوی این پروژه گرفته بشه. یکی از دلایل بسیار مهمش آقای میبودی عزیز این هست که انرژی که در اینجا تولید میشه، واقعیت این هست که این انرژی بسیار بسیار اندک هست در مقابل اون انرژی که در زمان مهبانگ یا بیگ بنگ رخ داده. اما اگرهای زیادی هست و اتفاقا یکی از فیزیکدانان بسیار سرشناس در مرکز فیزیک نظری دانشگاه کالیفرنیا در سانتا باربارا در همین ایالت خودمون این محاسبات رو با دقت انجام داد و اتفاقا اون موقع من زمانی بود که عضو اون مرکز بودم و برای همین شاهد این جر و بحثا در اون زمان بودم و در اون زمان این ایده مطرح شده بود که اگر یکی از نظریاتی که اتفاقا آقای نیما ارکانی حامد که اساسا ایرانی هستن ولی خب حالا خیلی هم اصراری بر ایرانی بودن خودشون نمی کنن، ولی یکی از افتخارات جامعه علمی هستن و دیگر همکارانشون پیشنهادی داده بودن که ممکن هست به علت وجود ابعاد اضافی در عالم امکان این رو وجود داشته باشه که شرایط بیگ بنگ یا مهبانگ در انرژی های بسیار پایین تر رخ بده. اگر اون مدل درست باشه، ببینید اگرها رو دارم دونه دونه بهتون میگم، و اگر این اتفاق رخ بده، باید یکی از پیامدهای مهبانگ یا بیگ بنگ در آزمایشگاه به وجود آمدن این به اصطلاح مینی سیاه چاله ها یا مینی بیگ بنگ باشه. اگر سوم، اگر محاسبات هاکینگ اشتباه باشه و این مینی سیاه چاله ها دوچار اون تبخیر کوانتومی که استیون هاکینگ محاسبه کرده نشن، این مینی سیاه چاله ها میتونن به همدیگه برخورد کنن و یواش یواش سیاه چاله های بزرگتری رو به وجود بیارن. ایرادی هم که به هاکینگ گرفتن این بود که استیون هاکینگ این محاسبات رو در شرایط تعادلی انجام داده، در صورت که در این آزمایشگاه شرایط تعادلی نخواهد بود و امکان داره محاسبات هاکینگ از در این شرایط کار نکنه و
اون موقع برخورد این ریز سیاهچاله ها به هم دیگه باعث میشه سیاهچاله های بزرگتری رو به وجود بیاره و نهایتاً محاسبات نشون میداد که کل زمین توسط این سیاهچاله ها در عرض 7 تا 10 روز بلعیده خواهد شد و در واقع این آزمایش باعث به پایان رسیدن عالم خواهد شد. این باعث شد که بسیار عده بسیار زیادی بسیاران از نهادهای مذهبی و سیاسی حتی این مؤسسه علمی رو سو بکنن یا ادعای خسارت بکنن و مانع از شکل‌گیری این آزمایش بشن. همونطور که گفتم اگرها زیاده و این استیون گیدنز در سانا باربارا محاسبات رو انجام داده بود، احتمالات رو سنجیده بود و من خاطرم هست که اتفاقا در اون زمان میتینگی برگزار شد که رسانه های آمریکایی هم حضور داشتن برای این به اصطلاح نظری که مرکز فیزیک نظری در سانتا باربارا در این مورد داشت. جالب هست که بدونید که احتمال این مسئله صفر نیست، همین اون اگرهایی رو که به شما گفتن صفر نیست. در زمانی هم که آمریکا میخواست اولین بمب اتمی خودش رو در هیروشیما بندازه و بعد ناکازاکی، همون موقع این بحث پیش آمد که یکی از مسائلی که در انفجارهای اتمی رخ میده به اصطلاح این واکنش‌های زنجیره‌ای است. این واکنش‌های زنجیره‌ای وقتی انجام میشه عملاً فرقش با نیروگاه‌های اتمی این هست که واکنش‌های زنجیره‌ای در بمب‌های اتمی مهار ناشدنی است و غیر قابل کنترله و برای همین هم قدرت تخریبی فراوانی داره که متأسفانه همگی شاهد تاریخ بودیم که چه سرنوشت تلخی مردمان اون دو شهر و طبیعت اونجا پیدا کردن. ولی در همون زمان این نگرانی وجود داشت که این واکنش زنجیره‌ای، چون این ابر اتمی میتونه تا ارتفاع 45 کیلومتری از سطح زمین بره، 45 تا 50 کیلومتری از سطح زمین بره و ممکن هست این باعث به اصطلاح گور گرفتن یا انجام یک واکنش زنجیره‌ای در اتمسفر زمین بشه و اگر این اتفاق پیش می اومد به این معنی بود که به یک باره کل کره زمین گور می گرفت، آتش می گرفت و تبدیل به یک گوی آتشین می شد، شبیه اون اتفاقی که احتمالاً باعث شد که نسل 95.5 بیشتر درصد موجودات روی زمین بر اثر اون برخورد شهاب سنگ از بین بره و این به معنی این بود که تمدن بشری به روی زمین نابود خواهد شد. اما محاسبات آقای اوپنهایمر، بزرگترین فیزیکدان آن زمان آمریکا، نشون داد که احتمال چنین چیزی بسیار بسیار اندکه. در واقع مشخص شدش که احتمال وقوع چنین رخدادی در اتمسفر زمین کمتر از 0.1% است. این محاسبات رو برای تشکیل شدن این مینی سیاهچاله ها و اینکه اون اگرهایی که بهتون گفتم کنار هم دیگه می اومد نشون میداد که این در حدود 0.1% یعنی اینکه در واقع نسل بشر توسط برخورد یک شهاب سنگ از بین بره به مراتب هزاران بار بیشتر از این بود که بخواد با این مینی سیاهچاله ها از بین بره. و همونطور که گفتم اولا ماها فکر میکنیم که نظریه هاکینگ در هر حال درست هست و این مینی سیاهچاله ها قبل از اینکه فرصت اینو بکنن که به هم دیگه برخورد بکنن دچار تبخیر کوانتومی میشن و تبدیل به یک تابش الکترومغناطیسی میشن و اثر سویی نخواهند داشت. برای همین هست که همونطور که به شما به درستی اشاره کردید، به خصوص بعد از مشکل تکنیکی که برای این برخورد دهنده به وجود آمد، طرفداران خرافات گفتند که اینها همه نشانه هایی است از طرف خداوند و یا اینکه گفتند که به صورت مدرن ترش گفتند این پیامی است از آیندگان به ما که این پروژه علمی نباید انجام بشه و خب فکر کنید اگر انجام نمیشد ما امروز محروم بودیم از پیدا کردن یکی از اسرار طبیعت که همون ذرات هیگز یا ذرات خدا باشه. تشکر داریم گفتگو میکنیم با آقای دکتر علی نگری عزیز. دکتر علی نگری
شخصیتی که این روزا خیلی فعال بود در حالا مسئله اتمی مطرح شد، آقای مونیز، یعنی آقای بله. ارنست من موقعی که آقای خیلی جالبه شما این اشاره کرد، من موقعی که در MIT بودم در واقع دفتر ایشون درست مقابل دفتر من بود و ایشون میدونید در زمان آقای کلینتون هم یکی از مشاوران علمی و مشاور انرژی آقای بیل کلینتون رئیس جمهور آمریکا بود. حالا من اتفاقا یک خاطره‌ای دارم که براتون در این مورد تعریف میکنم، ولی ببخشید من حرف شما رو قطع کردم. نه لطف کردید، میدونم که ایشون هم فیزیک نظری خونده ولی شما در هاروارد خوندی و در استنفورد خوندی، ولی یکی از طرفهای گفتگوهای فنی با هیئت ایرانی آقای مونیز بود، هم یا ارنست جفری مونیز، یعنی رئیس وزیر انرژی انرژی ایالات متحده آمریکا، یکی از مشاوران آقای اوباما، خیلی فعال. ولی حرفهای ایشون بعد از این توافق مقدماتی در لوزان به نظرم بسیار شنیدنی بود و اشاره این که این توافقی که ما داریم با ایران میکنیم 10 ساله و 20 ساله نیست، این توافق فور ایور، برای همیشه، یعنی دولت هایی که بعد از جمهوری اسلامی هم بر سر کار میان و دولت حکومت ایران به حساب میان، اینا متعهد به انجام مجموعه تعهداتی هستن که جمهوری اسلامی اختیار میکنه. این برام خیلی جالب بود چون دیدم که در چند جا صحبت از شما هم شد، در نظر شما من به نقل از شما گفتم که آقای دکتر نیری در مورد همین توافق اخیر هم اظهار خوشحالی کرد، هم اظهار تأثر، اظهار خوشحالی کرد از اینکه برخی بیس های خطرناک اتمی در ایران که جنبه نظامی هم داشتن تبدیل میشن به نهادهای علمی، چقدر خوب. اما تأثرشون از اینکه این همه ما وقت و عمر و زندگی این ملت رو برباد دادیم و این بودجه های هنگفت رو صرف کارهای بیفایده کردیم، در حالی که میتونستیم این اورانیوم غنی شده رو از خارج بخریم با قیمت خیلی نازل و ارزون، بدون پرده پوشی، بدون پنهانکاری. بعد این نظر شما رو من این گونه در واقع خلاصه کردم، درست بوده ها؟ نه. دقیقاً درست میفرماییم. خوشحالی من از این بود که به هر حال تا حدودی خطر جنگ رو از سر مردم ایران برطرف کرد، ولی به درستی اشاره کردید و حالا یک چیز دیگه هم باید اضافه کنم تو که اشاره شد. من فکر میکنم که همونطور که در مصاحبه رادیویی هم خدمتتون عرض کردم و شنوندگان گرامی، مشکل من این هست که ما هیچ امتیازی که نگرفتیم، هیچی، ما در واقع همونطور که آقای مارک مونیز میگه، ما برای ابد در واقع چه هر حکومتی که بیاد باید بره زیر بار این عهدنامه‌ای که اگر به توافق برسن و ما رو ملزم به این میکنه که هر زمانی که اونها بخوان تمام تأسیسات ما رو اگر شک بکنن، تأسیسات نظامی باشه، نخست وزیری، ریاست جمهوری یا بیت رهبری باشه، حالا هر حکومتی هم که در آینده بیاد، اینها این اجازه رو دارن که مورد بازدید قرار بدن و هر نوع نهی به این بازدید باعث این خواهد شد که مثل شمشیر داماکالوس که بالا سر ما هست، اونها این اجازه رو داشته باشن که ما رو به عناوین مختلف تهدید بکنن. بنابراین من همچنان متحیر از شادمانی هستم که در این مورد انجام شده. البته شادمانی 100% برای برطرف شدن جنگ میتونه باشه، ولی شادمانی از اینکه نه تنها چیزی به دست نیاوردیم، نه تنها امتیازی نگرفتیم، بلکه یک امتیاز مادام العمر داریم میدیم، بسیار باعث تعجبه. ولی جالبه بدونید که اتفاق دیگه ای که افتاد، میدونید که مارک مونیز در MIT فیزیکدان هسته‌ای، در زمانی که آقای علی اکبر صالحی اونجا دکترای فیزیک هسته‌ایشون رو میگرفتن، یکی از مدرسان آقای دکتر علی اکبر صالحی بوده. بنابراین این دو نفر بعد از مدت‌ها سال‌ها همدیگر رو ملاقات کردن و دیدن. من به علت اینی که علاقمند شده بودم، میدونستم، از جایی خبر گرفته بودم، یعنی به طور اتفاقی سر یکی از شام هایی که در MIT استادان با هم دیگه میخوردن ماهی یک بار، یکی از فیزیکدانان بسیار بزرگ، رومن جکی اسمش بود، در سر میز شام یه مقدار شراب هم خورده بود، مستی و راستی،
به من گفت تو مال ایران بودی نه؟ گفتم آره. گفت بذار یه داستان بامزه برات بگم. البته از نظر او بامزه بود، از نظر من اصلا بامزه نبود و یک کمی هم در واقع من داشتم عصبی میشدم و هرس میخوردم. داستانی که او تعریف کرد به این ترتیب بود که در زمانی که شاه فقید ایران تصمیم میگیره که به اصطلاح این پروژه اتمی رو در ایران کلید بزنه، بر اساس توصیه‌ای که یکی از نهادهای در استنفورد فکر میکنم همین هوور اینستیتیوت بود که نفت ایران در عرض 30 سال تموم خواهد شد و باید ایران به دنبال یک منبع جدید انرژی باشه، بر اساس تصمیم میگیرن که دانشجویانی رو از ایران بفرستن برای تربیت در فیزیک و مهندسی هسته‌ای. یکی از دانشگاه‌هایی که مورد انتخاب قرار میگیره طبیعتاً یکی از بهترین دانشگاه‌های دنیا در این زمینه دانشگاه MIT بوده، دانشگاه فنی و صنعتی MIT. میدونید یکی از 5 دانشگاه برتر دنیا هست. در بعضی زمینه‌ها شماره 1، در زمینه‌های مهندسی همیشه شماره 1 بوده یا شماره 2. در اون زمان شاه ایران 20 میلیون دلار به یعنی بودجه‌ای که از طرف دولت ایران در اختیار MIT قرار میگیره 20 میلیون دلار بوده که در عرض 20 سال آینده دانشجو و متخصص تربیت چه برای انرژی اتمی که قرار در ایران مورد استفاده قرار بگیره. این شاه این کار رو در سال 1977 میکنه، موقعی که بازدیدی از شهر باستن یا بوستون داشته و در اونجا دکترای افتخاری هم از دانشگاه هاروارد میگیره که همین آقای رومن جکیف تعریف میکرد که در اون زمان تظاهراتی از طرف دانشجویان بر علیه شاه انجام میشده در همون سال. بر صورت اولین دانشجویانه که به آمریکا میان سال 1978 بوده، پاییز 1978. یادمون باشه که انقلاب در فوریه 1979 اتفاق میفته، یعنی یه چیز 6 ماهه این دانشجویان اونجا بودن. و اینطوری که آقای رومن جکیب برای من تعریف کرد گفت این دانشجویان بسیار اعتقادات شدید مذهبی داشتن و بیشتر از اون که در سر کلاس های درس بیان میرفتن تظاهرات میکردن و بعد از اینکه انقلاب پیروز شد همگی برگشتن به ایران، که یکی از اونها آقای رضا امراللهی بود که اولین رئیس سازمان انرژی اتمی بعد از انقلاب بود. آقای دکتر علی اکبر صالحی از بورس دولت ایران نیامده بود، ایشون در مدرسه آمریکایی ها در بیروت درس خونده بودند و مستقیما از بورس خود دانشگاه MIT استفاده کرده بودند و تا آخرم تحصیلاتشون رو در اونجا ادامه دادن و دکتراشون رو از MIT گرفتن برخلاف این دانشجویان. اما نکته جالب این بود که بعد از اینکه حادثه گروگانگیری اتفاق میفته، اینها رو برای من این استاد دانشگاه MIT تعریف کرد که ما نامه ای رو نوشتیم که آیا این دانشجویان میان یا نمیان. گفت ایران به ما پاسخی نداد. بعد از اون نامه ای رو به اداره خزانه داری آمریکا می‌نویسن که با توجه به تحریم هایی که به وجود اومده به علت گروگانگیری ما با این 20 میلیون دلار باید چه کار کنیم. و یادم میاد که در حالی که داشت شرابش رو میخورد به من گفتش که نامه به ما از طرف اداره خزانه داری اومد که این رو شما به عنوان غرامت گروگانگیری میتونید برای خود دانشگاه محسوب بکنید. و من واقعا از این مسئله متاسف شدم و این به نظر من حق بچه های ایرانیست، حق جوان های ایرانیست. باید این بورس همچنان به مردم ایران تعلق داره و بایدم به مردم ایران برسه. و بعدم متوجه شدم که کل بودجه‌ای که خرج شده بوده 100 میلیون دلار بوده، کلا به 5 دانشگاه داده شده که من اسم 3 دانشگاه رو درآوردم. بعد از اون من دنبال این قضیه رو خیلی گرفتم ولی متوجه شدم که از توان من خارج، یک تیم حقوقی بسیار قوی میخواست و یا یک دولت پشتیبان که ما از هر دوش محروم بودیم. و اونجا بود که من راهنمایی شدم به آقای مارک مونیز و اونجا فهمیدم که طرف آمریکایی که این قرار داده بین MIT و ایران رو امضا کرده در واقع از طرف MIT آقای مارک مونیز بوده و دکتر علی جوان اولین ایرانی و اولین کسی که در دنیا لیزر گازی رو ساخته که استاد بازنشسته MIT است. و از طرف ایران هم آقای مظلومیان و آقای علی اکبر اعتماد این تفاهم نامه رو امضا کردن. این بود که من به خاطر این مسئله با مارک مونی صحبت کردم. خیلی جالب بود که اون زمان اسامی رو به خوبی یادش میومد با اینکه خب سالها از انقلاب گذشته بود و اطلاعات مفیدی هم در من
در اختیار من گذاشت. جالبه که بدونیم این تفاهم نامه تا سال 2025 در اسناد طبقه بندی شده MIT قرار گرفته و فقط در اختیار محققین هست، بنابراین به طور آزاد بهش دسترسی امکان نداره. چقدر جالب، چقدر جاهتان بار دیگه همینانم یک بار دیگه با هم همراه دوشال نگری به تاریخ اتمی شدن ایران حتما سری خواهیم زد، نگاه خواهیم کرد با کمک آقای دکتر نگری. دکتر نگری خیلی سپاسگزارم. خواهش میکنم. ممنونم از شما.